اسپانسر نکتار تراول. سلام به همه دوستای خوبم، امیدوارم حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز اومدیم منطقه گوینوک کمر، هتل شروود اکسکلوزیو کمر. تشکر میکنم از شرکت نکتار تراول، هماهنگی‌های لازم رو انجام دادن تا این ویدیو رو واسه شما دوستان عزیزمون بسازیم. بریم داخل ببینیم چه خبر. به محض ورود به لابی یک ویلکام اینجا هست. اینجا دو نوع نوشیدنی هست، سیب هست، دو نوع شیرینی هست برای مسافرایی که تازه وارد شدن. اینجا البته شامپاین هم دارم میبینم، میتونن از این قسمت استفاده کنن. بعد یک لابی بزرگی داریم میبینیم. حالا در مورد هتل دتای بهتون میدم، ولی این لابی جدیداً بازسازی شده. مسافرایی که قبلا اومدن شاید یه لابی متفاوت دیده باشن. سمت راستمون رسپشنه، چکین ها از اینجا انجام میشه. وقتی وارد هتل شدیم به همراه پاسپورت و برگه وچرتون تشریف میاره این قسمت. ساعت 2 بهتون اتاق تحویل میدن طبق قانونی که توی همه هتل‌های دنیا هست. روز آخر بعد ساعت 12 اتاقتون رو تحویل بدین. بغل رسپشن هم یه دونه میز هست اینجا، میز گست ریلیشن، رابطه شما با هتل. اگه مشکلی داشتین، کم و کسری داشتین، یا اینکه بخش آلاکارت ها رو بهتون توضیح میدم، آلاکارت خواستین رزرو کنین، پاویلیون خواستین رزرو کنین، اینا رو از بخش گست ریلیشن باید انجام بدین که دوستان اینجا بهتون کمک میکنن. توی همین طبقه لابی یک باری هست که ساعت 10 صبح تا ساعت 12 شب کار میکنه. هتل بار 24 ساعته داره، بهتون نشون میدم. حتی رستوران 24 ساعت هم داره. ولی این بار ویلکام، بار لابیه که اینجا انواع نوشیدنی الکلی، غیر الکلی داده میشه. خواهش کردیم که یه چند تا از این مارک‌های معروف رو بهمون نشون بدن. البته خیلی نوشیدنیای رایگان زیاد دارن اون پشت هستش. تمام نوشیدنیایی که اون بالا میبینیم همشون رایگانن، چه بین‌المللی یا مارک‌های معروف، چه نوشیدنی‌هایی که لوکال هستن تو خود ترکیه تولید میشن. ولی یه چند تا مارک معروف رو آوردیم اینجا که بهتون نشون بدیم. توی این هتل آبجو هم مشرفه هست، مثل همه هتل‌ها، هم آبجو شیشه‌ای هستش که با مارک افس، یک مارکه ولی خب به صورت شیشه بهتون داده میشه. توی این بار نوشیدنی الکلی و غیر الکلی، چای، قهوه، انواع آب میوه هم هستش که هر چقدر بخواید میتونید استفاده کنید. جزو خدمات هتل. خانم آیلین از بخش گست امروز همراه ما بودن و خواهم بود. اطلاعات از ایشون میگیریم، تشکر میکنیم ازشون. Merhaba, hoş geldiniz. خب از لابی داریم میریم به سمت محوطه. اینجا یک ساختمون اصلی که همه امکانات داخلش باشه نداره. اتاقا توی محوطه پخشن توی طبیعت اینجا. حالا بهتون نشون میدیم. این قسمت میره به سمت اتاقا و پارکابی که اون انتها هست. میریم اونجا با هم. طبیعت هتل خیلی قشنگه. هتل 130,000 متره، هتل بزرگه و زمین هتل جزو جنگل‌های ملی ترکیه است. اینو خواستم اضافه کنم. شروود اسم یک جنگلیه توی یک کشور دیگه. یکی از دلایلی که شروود انتخاب شده همین اسم جنگل بودنش. همه جای هتل از این گل‌ها هست، گل یاس هست. حالا عطرشو نمیتونیم تو تصویر نشون بدیم ولی کل محوطه رو گرفته. کلا هتل سرسبزیه. مثلا تو قسمت اتاقا میبینیم که اتاقا کلا باز میشه به محوطه جنگلی و سرسبز. یک بردی اینجا هست، برنامه‌های روز و هفته رو میزنن. دوستانی که میخوان تو این برنامه شرکت کنن باید اینو تعقیبش کنن. برای مثال یوگا ساعت 9 صبح، دوچرخه سواری گروهی دارن ساعت 9:30. یه سری بازی‌های دیگه ساعت 10:30 هست. توی استخر ورزش داخل آب هست ساعت 11. بازی دارت هست 11. یه دونم ساعت 16 هست. یه سری بازی‌های دیگه هست 12. تیراندازی هست با این تفنگ‌های بادی. ورزش‌های گروهی هستش از این دوچرخه‌های ثابت. این دوچرخه‌ای که بهتون گفتم ساعت 9:30 خود هتل دوچرخه داره، یعنی به مسافر داده میشه به صورت رایگان و به صورت گروهی داخل خود هتل میتونن استفاده کنن. پلاتس هست ساعت 16. والیبال ساحلی هست ساعت 16. بوکس هست ساعت 16:30. توی فیتنس
فیتنس یه جا دارن واسه بوکس و برنامه مینی دیسکو هست. برنامه‌های شبشون قسمتایی که میریم واسه شو بهتون نشون میدم. ساعت 9:30 شروع میشه، ساعت 10:30 برنامه دیجی داره، یه حالت دیسکو روباز و خود مینی دیسکو هم برنامه‌اشو اینجا زده. میریم داخل کیدز کلاب رو با هم میبینیم. کیدز کلاب به گفته دوستمون بزرگی داره و برنامه‌های تکمیلی داره. این والیبال ساحلی که هستش به صورت رایگانه، شما همیشه میتونید برین استفاده کنید، ولی توی اون ساعت انیماسیون اکیپو ثبت نام کرده به صورت رایگان، اکیبی مسافرا با هم انجام میدن، بیشتر خوش میگذره. یا حالا امکانات دیگه همشون رایگانن، ولی تو اون ساعت‌ها به صورت اکیبی. ادامه بدیم. اینجا چند تا مغازه هست، مارکت هست، لباس فروشی هست. اینا به صورت اکستراست. توی همه ویدیوها گفتیم که معمولا اجناسی که داخل هتل‌ها فروخته میشن قیمتشون از بیرون بیشتره. شما یه چیز اورژانسی خواستین توی قسمت مارکت خریداری کنین، ولی لباس و اینا رو خریدای اصلیتون از بیرون انجام بدین. یه اتاقی هم اینجا داره، اتاق تور لیدرها هستش. تور لیدرها توی همون لابی در واقع هستن، ولی تور لیدرهای معمولا کشورهای مختلف میان اینجا بورد دارن، اطلاعات خودشون رو میزنن. اینجا هم یه حالت اتاق اینفوه. وقتی مسافر یکم تعدادشون زیاده مثلا میان اینجا و توضیح میدن در مورد برنامه‌های هفته و حالا کارایی که انجام میدن. عکاسی هست، مال هتل ولی به صورت اکستراست، یعنی عکس حرفه‌ای میگیرن. اگه بخواین واسهتون چاپ میکنن به صورت اکسترا میدم، ولی واسه ماحصل‌ها یک عکس رایگان هتل میده. این چیز خوبی بود. آلاکارت هست، بهتون نشون میدیم. یه دونه آلاکارت رایگان میده، واسه اتاق یک صبحانه رایگان میفرسته و یه دونه هم عکس رایگان میده. خواستم اینم بگم. اینجا یه توتی هم دارن که واسه عکس از اینم استفاده میکنن. رسیدیم به یه جایی که از این ور یه سری امکانات هست و استخر بزرگه هست. این ور یک ساختمونیه که رستوران اصلی، رستوران 24 ساعته و تعدادی اتاق هم طبقه بالاش هست. این بالا سالن‌های کنفرانس بزرگی هم داره، تا همین طبقات بالاست، ولی مهمش پایین اون رستوران اصلی و رستوران 24 ساعت هست که اینجاست. اینو بهتون نشون بدیم، بعد ادامهشو میدیم به اون ور، اون سمت در واقع موقع اصلی. اینجا رستوران اصلیه، ولی چون هنوز مونده به وعده نهار به تایمش، بریم طبقه بالای این رستوران اصلی، رستوران 24 ساعته رو با هم ببینیم. بعد اونجوری که دیدیم میایم این پایینم رستوران اصلی هم با هم میبینیم. وعده‌های اصلی صبحانه، نهار، شام توی این رستورانه، ولی یک رستوران دیگه به نام بیسترو که 24 ساعت شبانه روزی کار میکنه این طبقه بالا هستش. اومدیم طبقه اول بالای رستوران اصلی هستیم. اینجا میره به سمت سالن‌های بزرگی که داره که ما با اینجا کاری نداریم. روبروش بیستروه. بیسترو رستوران 24 ساعته اینجاست. این 24 ساعت که میگیم وسطش یه تایمایی 1-2 ساعت واسه تمیز کردن و اینا میبندن، ولی با رستوران اصلی وقتی تایمش یه جوری میشه گفتش که 24 ساعت شبانه روزی اینجا غذا است. معمولا تو تایم صبحانه، معمولا اون تایمی که رستوران اصلی صبحانه کار میکنه اینجا رو میبندن و تمیز میکنن. اینم بگم که اینجا مثل رستوران اصلی سرو سرویس نیستش. شما میاین مثل آلاکارت میشینین، از روی منو سفارش میدین، دوستانی که اینجا کار میکنن گارسونه واسهتون میارن. یه حالت لابی داره، اونجا میز صندلی رستورانی هم داره، قسمت باز و تراس هم داره که با یک ویو خیلی قشنگ از محوطه و دریا میتونین از اینجا هم استفاده کنید. گفتم هتل هم رستوران 24 ساعته داره، هم بار 24 ساعته داره. قبل ادامه اگه کانال ما رو هنوز سابسکرایب نکردی همین الان این کارو بکن. دکمه علامت زنگوله رو هم فعال کن که هر هتل جدیدی رفتیم و فیلم گرفتیم سریع از اون با خبر بشی. بریم ادامه ویدیو. و اما رستوران اصلی ساعت 12:30 وعده نهار شروع میشه. ما یک ربع زودتر اومدیم که رستوران رو بهتون نشون بدیم قبل اینکه مسافرا بیان. صبحانه 7 تا 10، 12:30 تا 2:30 نهار و ساعت 7 بعد از ظهر تا ساعت 9:30 هم شام هستش. اینا وعده‌های اصلی هم. و رستوران بیسترو هم اینجا زده که 4 صبح تا ساعت 12 حالت صبحانه است، 12 تا ساعت 18 حالت نهاره، ساعت 22 تا ساعت 4 صبح هم حالت شام هستش توی رستوران بیسترو. اون وسط یه چند ساعت بسته است که تمیز میکنن و در واقع استراحت میکنن. بریم داخل اینجا رو ببینیم. یه سری قوانین توی همه هتل‌ها هستش. با مایو نمیتونیم وارد بشین و اینکه غذا از اینجا بیرون نمیتونیم ببریم، همینجا باید استفاده کنیم. این قوانین توی همه هتل‌ها هست. بعد رستورانش با هم بریم ببینیم.
از رستوران اومدیم بیرون. اینجا که بهتون گفتم یه طرفش رستوران، یه طرفش امکاناته. این مسیر رو با هم بریم. همینجا وافل دارم میبینم، همین دم این قسمت. ساعت 12 تا ساعت 6 بعد از ظهر اینجا هست. اینجا میوه های اصلاح شده و آماده هست. خود وافل رو درست میکنن، با اینا تزیین میکنن. جزو خدمات رایگان هتل میتونین بیاین استفاده کنین. از این آبشارهای شکلات هم اینجا دارن که البته الان کار نمیکنه. روشو با اینم تزیین میکنن. همین روبروی رستوران این قسمت هستش که میتونین استفاده کنین. بغلش هم ایستگاه بستنی هست. ساعت 12 تا ساعت 21 یعنی 9 شب هست. از این بستنی‌های توپیه و نکته جالبش اینه که این بستنی‌ها رو همینجا تولید میکنن. داخل خود هتل تولید میکنن، از بیرون نمیاد. انواع طعم‌های مختلف هست. تو این ساعتایی که گفتم میتونین بیاین و بگیرین. جزو خدمات هتل و رایگانه. اینجا باریه که 24 ساعت شبانه روزی کار میکنه. شما میتونین بیاین نوشیدنی الکلی، غیر الکلی، همه اون نوشیدنیایی که تو بار اصلی نشون دادیم بهتون اینجا هم هستش، استفاده کنید. بغل این پاتیسری و یه قسمت غذای سرد بهش میگن، ساندویچ و اینجور چیزا هم هستش، ولی اونا ساعت 12 تا ساعت 6 بعد از ظهر کار میکنن. ولی این قسمت بارش که نوشیدنی داده میشه 24 ساعت شبانه روزی کار میکنه. مرو. از این کرواسان میگن اینجا، حالا نمیدونم اسمش درستش چیه، فارسیش چیه. اینجا درست میشه به صورت گرم، از داخل فر در میارن. حالا اسم درستش اگه میتونین تو قسمت کامنت ها بنویسیم واسمون. اینجا انواع ساندویچ هم هستش، حالا کیک و شیرینی هم اینور هستش. اینا هم جزو خدمات هتل. این قسمت ساندویچ و کیک و شکلات یعنی حالت پاتیسریش ساعت 12 تا ساعت 6 بعد از ظهر کار میکنه این قسمت ها، ولی قسمت بارش 24 ساعت شبانه روزی کار میکنه. خب رسیدیم به استخر اصلی، استخر بزرگه که یه ورش اسنک باره، یه ورش هم یک بار بزرگه. طبقه بالای اینجا هم آلاکارت هستش که بهتون نشون میدیم. اسنک بار اینجا مثل همه هتل‌ها، تقریبا همه هتل‌ها اینجوری هستن، ساعت 12 تا ساعت 4 کار میکنه. یه سری غذاهای فست فودی هستش که میتونین استفاده کنین. بریم داخلش رو ببینیم با هم. اینجا هم مثل همون بیسترویی که بهتون نشون دادیم یه کانسپت آلاکارتی داره دیگه. خودتون میشینین از روی منو سفارش میدین، مخصوص شما درست میکنن. ولی گفتم بیشتر غذاهای فست فودی داره، مثل پیده، مثل دونر. اینجا هم جزو خدمات هتل و رایگانه، میتونین بیاین استفاده کنید. خب اینجا 4 تا آلاکارت داره. آلاکارت ماهی که با هم داریم میبینیم، آلاکارت ایتالیایی، آلاکارت ترک و آلاکارت آسیایی. آلاکارتایی هستن که مال این هتل هستن، همشون به صورت اکستراست. از 25 یورو قیمتش شروع میشه. حالا نسبت به غذا و در واقع تاریخ هم متفاوته. یه آلاکارت دیگه هم هستش که بهتون نشون میدیم. اون آلاکارت فرقش با اینا اینه که بهترین غذاهای بین‌المللیه، یعنی یه غذای خاص یک کشور با یک کانسپت خاص نیستش. و اونجا صبحانه، ناهار و شام هم به صورت آلاکارت هست و قیمتاش هم متفاوته. گفتم همه آلاکارت‌ها به صورت اکستراست. و اما استخر اصلی استخریه که اکتیویتی های هتل هم اینجاست. اینجا یه سنی هم داره. اینجا دیجی پرفورمانس، یعنی موزیک میذارن، یه دیجی میاد از طرف هتل. الان تو این تاریخ یکم خلوته، همه هتل‌ها تو این تاریخ خلوت هستن و سیزن وقتی شروع میشه، ما وقتی میگیم سیزن یعنی خرداد ماه، هفته اول و دوم خرداد ماه، دیگه هتل‌ها که خیلی شلوغ میشن، اکتیویتی ها و برنامه هتل‌ها زیاد میشه. اینجا همون اسنک باری بود که دیدیم، طبقه بالاش هم آلاکارت ها بودن، روبروش هم همون استخر و اکتیویتی که بهتون گفتیم.
اینجا استخر 3 تا قسمت داره. یکی از قسمتاش این بزرگی است که مسافرها استفاده میکنن. یه قسمتی اینجا داره که اینجا توی فصلایی که هوا خنک آب گرم میشه. این هتل 12 ماه کار نمیکنه، فقط تو فصل تابستون کار میکنه، ولی اول و آخر که هوا یکم خنک میشه اینجا آب گرم مسافرها میتونن استفاده کنن. یه استخر کوچیکی هم پشتش هستش واسه بچه‌ها 20 سانته و استخر بزرگی هم که اینور بهتون نشون دادیم. خب اومدیم قسمت ساحلی. توی ساحل این هتل تخت واسه آفتاب گرفتن هست، 2 تا هم اسکله داره، تخت رایگان هم واسه آفتاب گرفتن. تعداد تختشون زیاده، ساحلشون طولیه، ساحل بلندی دارن. یکی از اسکله ها به صورت رایگان مسافرها میتونن استفاده کنن، یکی از اسکله ها روش پاویلیون هست به صورت VIP. پاویلیون ها هم توی ساحل هست اون قسمت، هم توی اون اسکله هست. بین 120 تا 150 دلار قیمت پاویلیون ها واسه اجاره یک روزش هستش که روش نوشیدنی هم داره و این قسمتی هم که واسه استفاده عموم مسافراست به صورت رایگانه. اونور ساحل یه چند تا چیز دیگه هم هست. میریم اینجا یک باری بود بغل همه استخر بزرگه، اینو بهتون نشون بدیم و برگردیم اونور رو با هم ببینیم. اینجا یک تابلویی هست ماوی بایراک، یعنی پرچم آبی. این توی اکثر هتل ها هستش، یعنی باید باشه، جزء بایدهای هتل. این به این معنیه که تو خیلی از هتل ها خود پرچم آبی هم میزنن، یعنی اینکه این ساحل اینجا شنریزی شده، ماسه‌ریزی شده و وقتی که مسافر دارن استفاده میکنن یه چیزی اون اطراف هست. حالا توی دوربین چجوری دیده میشه نمیدونم، یه چیزهای بادی ان که روی آب هستن. تا اونجا عمق آب آروم آروم بیشتر میشه. یعنی اینجا رو خود هتل اینجوری درست کرده. شما ساحل‌های عمومی رو برین جای دیگه می‌بینین که یه جایی میرین عمقش یهو زیاد میشه، کم میشه. اینجا استاندارده. این یعنی ماوی بایراک گرفته. اینم خواستم بگم این اسکله VIP، اون اسکله نرمال هم که اونجا بود. در ادامه ساحلم تعدادی ویلا هست. اونا ویلاهای لوکس و خاصی هستن. متاسفانه الان خالی نیستش که بهتون نشون بدیم، ولی خب خودشون یه محوطه دارن، بعضیشون استخر دارن و از اونجا به ساحلم راه دارن. در ادامهش هم ورزش‌های آبی هست، یه سری خدمات هستش که به صورت اکستراست، مثل جت اسکی و پاراگلایدر و اینجور چیزا. اون قسمته اونا به صورت اکستراست باید هزینه بدیم بابتش و همه هتل‌ها اینجوریه. بعد اینجا یک باری مونده بود، اینم بهتون نشون بدیم. در ادامه بریم اونور و ادامه ساحل از اون ور ببینیم. ساعت 10 صبح تا ساعت 12 شب این بار کار میکنه. بازم نوشیدنی‌هایی که توی بار اصلی دیدیم اینجا میدن و بغل همین استخر دیگه پول باره، در واقع مسافران میتونن استفاده کنن، جزو خدمات هتل. تو اکثر هتل‌های بزرگ گارسونایی که توی محوطه کار میکنن، مثل این دوست عزیزمون اسکیت دارن و توی این محوطه به مسافرها، اونها که بغل استخر هستن، با این اسکیت خدمات میدن. یه نوشیدنی میبرن و میارن، سفارش میگیرن و برمیگردن. یه خونه گزلمه هم این پشت هست، اونم نشون بدیم بعد بدیم. ساعت 2 تا ساعت 4 و ساعت 12 تا ساعت 6 اینا کار میکنن. اینجا کفته میده از این کبابای ترکیه مخصوص و اونجا گزلمه توی هتل‌های مختلف دیدیم که یک خانم محلی از طرف هتل میاد میشینه، یه غذای خاص ترکیه به صورت رایگانه میتونین در واقع بگین و استفاده کنین. هتل اتاقاش به این شکله. استخرهای کوچیک هست وسطشون. بعضی از اتاقا مستقیم به استخر راه دارن، بعضی به محوطه راه دارن، از اونجا به استخر راه دارن. 2 طبقه هستن، حالا یه ساختمون از 3 طبقه. همه اتاقا به این شکله، استانداردها، فامیلیا و اتاقای مختلف، کانسپت‌های مختلف. ولی تو اون ساختمون هست که رستوران بود، طبقه بالای اونجا هم چند مدل اتاق هست. این دوستمونم با این لباس محلی خیلی باحاله. و گفتم یه خانم محلی از طرف هتل میاد اینجا از این غذای درست میکنه. گزلمه یک غذای خاص ترکیه، جزو خدمات رایگانه، میتونین استفاده کنید.
خب این نقشه کلی هتل، اتاقا رو اینا رو زده. ما لابی اصلی اینجا بود، ورودی اینجاست. اینجا لوژمان و اینا سالان باهاشون کار نداریم. اینجا رستوران اصلی بود، طبقه پایینش رستوران بود، بالا رستوران 24 ساعته بود. اینجا بازم تعدادی اتاق است. اینجا استخری بود که از جلوش رد شدیم. اینجا اسنک بار بود. یه دونه اینجا آلاکارت هستش که نشون ندادیم بهتون مونده. اینجا بخش اتاقاست، یه بخش بزرگ اتاقا داره. گفتم اتاقا پخشن توی محوطه. اینجا استخرای کوچیک هستن که واسه اتاقاست. یه آکواپارک بزرگ داره اون گوشه، با هم می‌بینیم کیدز کلاب داره و دو تا هم زمین بازی تنیس داره. حالا خواستم یه توضیح کلی هم اینجا بهتون بدم. بازم بریم قسمت‌های مختلف رو ببینیم. پشت اون استخر بزرگه و حالا رفتیم از اون برم گزلمه رو دیدیم. از اینجا داشتیم برمیگشتیم به این سمت که این وسط دیدیم که اسپا و سالن فیتنس هست. اینم بهتون نشون بدیم بعد بریم به سمت ساحل. وارد که میشیم اینجا حمام ترک. بعضی قسمت‌های رایگان داره، بعضی قسمت‌های اکسترا داره که اینجا بهتون توضیح میدم. پکیجاشون رو معرفی میکنن. اگه دوست داشتین هزینه‌شو پرداخت میکنین و استفاده میکنین. بغلش سالن ورزشی هم هست. سالن ورزشی از بیرون هم البته راه داشت. اینجا رو بهتون نشون بدیم بعد بریم داخل حمام ترک هم با هم ببینیم. اینجا مطب دکتر هم اینجاست. البته کارهای اورژانسی و کوچیک رو به صورت رایگان انجام میدن. خدمات بزرگتری بخوایم به صورت اکستراست. از یکی از بیمارستان‌ها پزشک میاد. اونی که اینجاست یه پرستاریه. شما بیمه دارین از طرف آژانستون یا از جایی که رزرو کردین، دور از جونتون اتفاقی افتاد، حتما به اون شماره‌ای که زیر برگ بیمه نوشته زنگ بزنین. شماره یه کشور دیگه است ولی یه ایرانی جواب میده. بهتون توضیح میده که کجا برین چیکار کنین که شامل هزینه نباشه. اینو خواستم توضیح بدم. بازم تاکید میکنم قبل از اینکه هر اقدامی بکنین با اون شماره تماس بگیرین چون اینجا به صورت اکستراست و هزینه درمان هم توی کشور ترکیه خیلی بالاست. بریم داخل حمام ترک رو با هم ببینیم. اینجا هم خود حمام ترک سونا هست، سونای خشک و بخار. اینا به صورت رایگانه میتونین بیاین استفاده کنین. دوش شوک هست، از اینه که میکشین سطل میاد و یخ اینجا میذارن که واسه تابستون مسافرها از این یخ میتونن استفاده کنن. با این دستگاه تولید میشه و هی اینجا میریزه، هم این ور است هم اون ور. خب اومدیم نمونه اتاق بهتون نشون بدیم. البته این اتاقای VIP هستن که خودشون داخلشون حمام هم دارن و یک سونای خشک هم دارن. اتاقای ماساژ نرمال اینجوری نیستن، فقط واسه ماساژ در واقع یه دونه تخت دارن. اینا VIP ان. کلا ماساژ به صورت اکستراست، این جدا، ولی VIP هم خب قیمتاشون بالاتر. اینجا یک اسکله دیگه هست، گفتم اسکله رایگانه که مسافران میتونن استفاده کنن. ساعت 2 تا ساعت 4 هم توی این ماشینی که به صورت رستورانش کردن سوشی داده میشه. اینم جزو خدمات هتل و رایگانه. این همون اسکله است که گفتیم به صورت رایگانه مسافران میتونن استفاده کنن و پاویلیون هایی که به صورت اکستراست باید بابتش هزینه بدین اینا هستن. ساختمونی که رستوران اصلی بود، طبقه پایین طبقه بالا همون رستوران 24 ساعته بود که با هم دیدیم. برگشتیم بغل اون کنارش یک آلاکارت بزرگی است و یک حالت سن مانندی است که میخوایم اینجا هم بهتون نشون بدیم. اینجا رستوران آلاکارت ایندیکو هست. فرقش با آلاکارت دیگه اینه که صبحانه، نهار، شام داره و یک سری شف‌های مخصوص از کشورهای مختلف میان اینجا و یه غذای خیلی خاص و متفاوت درست میکنن. یه جورایی آلاکارت بین‌المللیه دیگه. قیمتش از اون یکی آلاکارتا تقریبا 5 یورو گرونتره. هم صبحانه، هم نهار و هم شام اینجا مسافران میتونن استفاده کنن به صورت اکسترا. البته
اینا همون دوچرخه‌ای هستن که توی اون برد اینفو برنامه‌های هتل بهتون نشون دادم. دوچرخه‌ها به صورت رایگان مسافران میتونن بگیرن و داخل اینجا خود هتل استفاده کنن که توی ساعت‌های خاصی به صورت گروهی مسافرها با هم در واقع از این دوچرخه‌ها استفاده میکنن. یه برنامه دیگه هم بودش که دوچرخه ثابت بود، اونا هم اینجاست، ورزش گروهی پلاتس و اینجور چیزا هم توی این سن مسافرها استفاده میکنن. یه حالت آمفی‌تئاتری هم داره، البته صندلی اینا نداره. هتل یه جای دیگه داره واسه برنامه‌های شبانه که بهتون نشون میدیم، ولی ممکنه که حالا یه سری برنامه‌ها رو اینجا هم اجرا کنه، ولی سن اصلی اونوره که بهتون نشون خواهیم داد. خب اینجا 2 تا زمین بازی هست، واسه هم فوتبال میشه بازی کرد، هم تنیس میشه بازی کرد. اینجا به صورت رایگانه، حتی راکت و توپش هم خود هتل بهتون میده، میتونین رایگان استفاده کنین. ولی شبها دور و برش اینجا چراغ هست، اگه اونا روشن بشه اون هزینه داره، یعنی از یه ساعتی به بعد باید هزینه پرداخت کنین و از قبلش هم باید رزرو کنین از قسمت گست. در مورد خود هتل هم یه سری اطلاعات بهتون بدم. هتل سال 2014 افتتاح شده. بازسازی‌های کوچیکی داشته، ولی سال پیش سال 2023 یه بازسازی بزرگی داشته. قسمت‌های مختلف مخصوصا اون لابی اینایی که با هم دیدیم همشون بازسازی شدن و گفتم مسافرایی که قبلا اومدن یکم متفاوت بوده ظاهر هتل. شروودها کلا 5 تا هتل دارن توی آنتالیا و مناطقش. یکی همین هتل شروود اکسکلوزیو کمره، یکی شروود اکسکلوزیو لاراس، یه دونه شروود دریم بلک هست، یه دونه توی بلو هست، اون اسمش شروود نیست ولی مال همین شرکته، یه دونه شروود سویت هست که روبروی همون اکسکلوزیو لاراس، یه دونه هم هتل شروود پریمیو هست. اینا واسه همین مجموعه است. یه دونه هم هتل مانند هست، سویت مانند هست به نام گرین بود که توی لارا هم هست، توی کمر هم هست. اینا هم یه حالت خونه هستن، حالت در واقع هتل نیستن، سویت هستن. اینا هم مال همین مجموعه است. این اکسکلوزیو هم که میگیم قبلا شروود خالی بوده. 4 سال پیش این کلمه اکسکلوزیو به لارا و شروود کمر اضافه شده، اونم به خاطر اینکه لولش رو بردن بالاتر، یعنی یه سری خدمات اضافه کردن، یه سری کیفیت ها اضافه کردن و اسمش به شروود اکسکلوزیو عوض شده. الان هنوزم شروود خالی بین هتل‌هاش هست، ولی شروود اکسکلوزیو لارا و کمر به خاطر لول اپ شدنشون در واقع این کلمه اضافه شده. اینجا بازم اتاقا رو می‌بینیم، حالا وارد اتاقا نشدیم، اتاقای متفاوت رو با هم می‌بینیم، هر چیزی که الان تو این تاریخ بتونیم ببینیم آماده باشه. هتل داره آماده میشه واسه فصل تابستون، واسه 1-2 هفته بعد. بعضی از اتاق‌ها هنوز آماده نیستن، بعضی از اتاق‌ها هم دارن مسافرات اقامت دارن. از این باگی هم هست، اگه اتاقتون دور باشه برای بردن چمدون و آوردن چمدون، از این باگی‌ها از بخش رسپشن کمکتون میکنن. اتاق‌ها اینجوری ان، توی 2 طبقه یا 3 طبقه هستن. گفتم قسمت‌های مختلف. گل هست، مثلا اینجا گل یاس هست که بوش خیلی خوبه، فضا رو گرفته. گل بگنبیل هست همه جا. کلا هتل سرسبز و فضای خیلی باحالی داره. اومدیم پارکابی رو بهتون نشون بدیم. این بغلش کیدز کلاب است. اول اینجا رو ببینیم بعد بریم اونور. همین وسط کیدز کلاب و پارکابی هم از این بوردهای اینفو زدن، همون که اونجا بهتون نشون دادم. برنامه‌های روزانه رو کامل اینجا زده. برنامه رو تعقیب کنین که بتونین توی برنامه در واقع شرکت کنین، با مسافرای دیگه استفاده کنین. مثلا پارکابی میریم ولی اول این کیدز کلاب رو با هم ببینیم. وارد کیدز کلاب که میشیم، اینجا یه سیستم پذیرش دارن که با مشخصات بچه رو مینویسن، شماره موبایل مینویسن، شماره اتاق مینویسن. 2 نوع هم اینجا دستبند دارن به بچه‌ها میدن. این نرماله، این واسه بچه‌ای که آلرژی خاصی دارن یا بیماری خاصی دارن یا مورد خاصی دارن، از این دستبند میزنن. بعد اینجا ساعت 9 صبح تا ساعت 12 شب، الان تا ساعت 11 ولی قرار از 2 هفته بعد تا ساعت 12 شب کار کنه. بین 0 تا 4 سال به همراه خانواده بچه بعد بیاد. 4 تا 12 سال به صورت تنها بچه‌هاتون رو میتونین بیارین اینجا، خودتون تو اون تایم از خدمات هتل استفاده کنین. به صورت اکسترا بیبیستر مخصوص هم دارن. ساعتی الان پرسیدم گفت فعلا مشخص نیست، توی سیزن مشخص میشه قیمتش. شما میتونید مخصوص بچه خودتون یه ساعتی، حتی شب تا صبح هم هستش. شب میخواین برین اصلا خارج از هتل یا برنامه شبانه برین، میتونید بچه‌تون رو بدین که نگهداری کنن. اینم خواستم بگم. و دوستانی که اینجا هستن کار میکنن همشون متخصص این کارن، تحصیل کرده و تخصص دیده، آموزش دیده این کار هستن. بریم قسمت‌های مختلف اینجا رو با هم ببینیم.
واسه بچه‌ها تمام بازی‌هایی که به روز هستن اینجا هست و پلی استیشن هم پلی استیشن 5 هستن، یعنی آخرین ورژنش رو اینجا آوردن. اینجا یه اتاق موزیک هم دارم. گفتم یه حالت آموزشی داره اینجا. فقط اینجوری نیستش که بچه‌ها وقتشون رو بگذرونن، بهشون آموزش هم میدن. اینجا مثلا آموزش موسیقی میدن. تو اتاق قبلی که واسه بازی کردن بود، اتاق بعدی واسه نقاشی کردن و یه سری آموزش‌های دیگه. یه حالت آموزشی هم داره که این خیلی باحال. اینجا 2 تا کار انجام میدن. یکی از کاراشون اینه که شبیه آشپزخونه است. بعضی روزا کیک درست میکنن، پیتزا درست میکنن، یه سری چیزایی که با بچه‌ها میتونن درست کنن همراه بچه‌ها در واقع. یه حالت سرامیکی هم اینجا از این اتاق استفاده میکنن. با این خمیرای سرامیکی بچه‌ها خودشون یه سری چیزا رو طراحی میکنن، بعد اونها رو رنگ میکنن. این قسمت الان گذاشتن که خوش بشه. و یه سری چیزای باحال دیگه با بچه‌ها انجام میدن. خیلی روی استعداداشون، یعنی کشف شدن استعداداشون و فعال شدن اون استعداد کار میکنن که این خیلی باحاله. یه اتاق دیگه هست واسه بازم بازی. اینجا قراره از این اتاق به عنوان رباتیک استفاده کنن، یعنی یه کار جدید دارن اضافه میکنن، بازم حالت آموزشیه، ولی الان به این شکل دارن استفاده میکنن. یه اتاق دیگه است که اینجا هم واسه بچه‌ها نقاشی یاد میدن، بچه‌ها نقاشی میکنن و اتاق بازیافت هم هست. اتاق بازیافت یعنی چی؟ یعنی یه سری چیزا هستش که با اونا، مثلا قوطی هست، پلاستیکا هست، با اونا واسه بچه‌ها یه سری آموزش داده میشه که بچه‌ها بازیافت هم یاد بگیرن. این فرهنگ بازیافت میگن، نمیدونم چی میگن، استفاده از وسایل بازیافتی و زندگی با بازیافت رو یاد بگیرن. این خیلی چیز مهمیه. یه سری ورودیه اینجا هم دیدین، بازه سنی زدم مثلا 4 تا 7 سال. این به این معنی نیستش که مثلا بچه مثلا 8 سالش باشه اینجا نمیذارن، نه، کلا اینجوری اسم گذاری کرده. محوطه روباز همین کیدز کلاب اومدیم. یه جای بازی تو در تو هم داره که اینجا سالا ما از پشت نشون ندادیم، ورودیش از اینجاست. اینجا هم قسمت روبازه. این کیدز کلابه که پینگ پونگ دارن بازی میکنن، بازی‌های مختلف داره. اون گوشه هم یه جایی داره که چند تا چیز کاشتن، قراره به بچه‌ها آموزش کشاورزی هم بدن. فعلا آماده نیست ولی جاشو آماده کردن. میگه که اگه شرایط هوایی مناسب باشه، بیرون هم واسه همین آموزش‌هایی که داخل دیدیم مثل نقاشی و اینجور چیزا از بیرون هم استفاده میکنن. پارک آبی که با هم داریم میبینیم ساعت 10 صبح تا ساعت 18 کار میکنه، وسطش 2 ساعت 12 تا 2 بسته میشه. بغلش یه هم حالت استک بار داره که این هم ساعت 12 تا ساعت 4 کار میکنه. مسافران میتونن از اینجا هم استفاده کنن. یکی از جاهایی که هتل برنامه داره و برنامه اصلیش اینجاست که ساعت 9:30 شروع میشه. ساعت 8:30 همون کیدز کلاب که دیدیم مینی دیسکو برگزار میکنه اینجا واسه بچه‌ها تا ساعت 9 نیم ساعت، بعضی روزا 45 دقیقه. بعدش ساعت 9:30 اینجا برنامه اصلی شروع میشه. هتل خانوادگیه ولی واسه زوج‌ها هم برنامه زیاد داره. اینکه خیلی اکتیویتی داشته باشه نیست، ولی برنامه زیاد داره و توی تابستون که خیلی شلوغه هفته‌ای 2 روز برنامه
برنامه خاص دارن اینجا، مثل دنس، مثل حالا گروه‌های دنس که از بیرون میاد و حالا برنامه‌های اجرایی دیگه. بغل اون استخری هم که بهتون نشون دادیم هفته یک روز پارتی دارن، حالا کف پارتی میتونه باشه، پول پارتی میتونه باشه، با کانسپت‌های مختلف. یعنی برنامه خوبی دارن واسه زوج‌ها و خانواده‌ها. هتل دیسکو سرپوشیده نداره، ولی وقتی که برنامه اینجا تموم شد یا اینجا دیسکوی روباز ادامه داره یا اینکه بغل همون استخری سنی بود که مشکی رنگ بود یا اونجا دیسکوی روباز ادامه داره تا حالا ساعت 12 ساعت 1 شب ادامه داره. و پارکابی که بهتون گفتیم دیگه، اینجا رو دیدیم، با هم بریم پارکابی هم ببینیم. این اسنک باری که نشون دادیم ادامهش هم یه تیکش اینجاست که اینجا هم همبرگر درست میکنن ساعت 12 تا ساعت 4 مخصوص همبرگر این گوشه. اینجا 6 تا سرسره بزرگ داره و 4 تا سرسره واسه بچه‌ها داره. آکواپارک بچه‌ها با بزرگا فرق میکنه جاش. آکواپارک نسبتا خوب و بزرگی داره. حالا که تا اینجای ویدیو رو دیدی یه لحظه وقت بذار و اونو لایکش کن تا انگیزه ساختن ویدیوهای بیشتر رو هم به ما بدی. یادت نره کانال ما رو با دوستات هم شیر کنی که با این کارت خیلی خوشحالمون میکنی. خب اومدیم بخش اتاقا رو بهتون نشون بدیم. اولین اتاق یه اتاق استاندارد سوپریور هست، اسمش 8423 شماره اتاق ماست. اتاقا توی محوطه هستن، توی ساختمون هم چند مدل اتاق هست بهتون نشون میدیم. توی محوطه طبقات 3 طبقه‌ای و ساختمان 2 طبقه‌ای هست. این طبقه سوم اومدیم. اینجاش خیلی مهمه، تاکید میکنم که آسانسور ندارن، اینو در جریانش باشین. وقتی وارد میشیم اونجا سرویس بهداشتی و کمد بود که بهتون نشون میدیم و خود اتاق به این شکله که یه دونه تخت 2 نفره هست، یه دونه تخت تک نفره. توی اتاقای استاندارد خالی این سوپریوره. به جای اون تخته یه دونه کاناپه هست که مسافر میتونه از اون کاناپه به عنوان تخت استفاده کنه و از نظر بقیه امکانات عین همه. فقط اتاقهایی هستن که عین این حالا در ادامه خواهیم دید. طبقه‌های همکف هستن، رو به باغچه هستن و یا رو به استخر هستن، مستقیم به استخر میرن. اونا یه کوچولو فرق دارن ولی خب اسمشون سوویماپ هستش و لاگون هست و اونا رو حالا در ادامه با هم میبینیم. در کل هتل 492 تا اتاق داره با ویلاها 500 تا در واقع اتاق است اگه ویلاها رو هم جمع کنیم. داخل اتاقا مینی بار هست و سرویس چای و قهوه هست. مینی بارش 2 تا آبجو افس گذاشته میشه، نوشابه، اسپرایت. البته الان مینی بار این یکم ناقصه چون که همین الان اتاقو تمیز کردن و سرویس تکمیل کردن مینی بار هم جداست. اونم الان میاد مینی بارش رو تکمیل میکنه. توی اتاقای بعدی مینی بار رو کامل بهتون نشون میدیم. اینجا چای و قهوه هست، کتری هست، میتونید استفاده کنین، جزو خدماته و مینی بار هم جزو خدماته. داخل سرویس بهداشتیش هم با هم ببینیم. کاور مو گذاشته میشه، پد واسه پاک کردن آرایش، سوهان و گوش پاک کن. توی بعضی از هتل‌ها مسواک و خمیر دندون هم میذارن، خمیر ریش و ژیلت هم میذارن. اکثر هتل‌ها تو این لول دارن، اگه نذاشتن بگین بهتون میدن. اینجا تعدادی هم شامپوی سر و شامپوی بدن هستش که میتونین از این هم استفاده کنید. داخل کمدها هم 2 تا تنبوش اینجا هست، بالشت اضافه هست و این برش هم سیو باکس و دمپایی حوله‌ای هست، باکس هست، پاشنه کش هست. یه دونه هم اینجا پلاستیک هست با یک لیستی که الان اینجا نیست واسه خشکشویی این 2 تا به صورت اکسترا خشکشویی.
خب اومدیم اتاق سوبیم آب 2103 شماره اتاقمونه. یک اتاق نسبتاً بزرگ و از اسمش معلومه دیگه سوبیم آب، یعنی اینجا به استخر راه داره. ظرفیتی که این اتاقا میگیرن 2 تا بزرگساله، چون یه تخت دبل بزرگ داره. یه دونه هم اونجا کاناپه هست اینور. این واسه نفر سومی که کودک باشه اگه خودشون قبول کنن، یعنی این اتاقا واسه 2 نفره، ولی نفر سوم کودک اگه قبول کنن اینجا میتونه اقامت داشته باشه. اینجا توری هم داره، حالا واسه جلوگیری از پشه و اینا هم درش بسته میشه هم توریش که باحاله. داخل اتاق سیگار ممنوعه، زیر سیگار گذاشتن ولی واسه اینجا نیست، واسه محوط است. توی همه هتل ها اینجوری داخل اتاق کلا سیگار کشیدن ممنوعه. داخل مینی بار این اتاق هم بازم مثل اتاق استاندارد اینجا آبجو گذاشته میشه، نوشابه هست، فانتا هست، 2 تا آب میوه هست، چوب شور و یه دونه هم شکلات گذاشته میشه. کتری، چای، قهوه هم اینجا هست، میتونین استفاده کنین، جزو خدمات هتل. داخل کمدش هم بالشت اضافه هست، 2 تا تنپوش هست، این ورش هم دمپایی حوله‌ای هست، سیف باکس هست، اینجا یک واکس هست، دستمال واسه پاک کردن کفش هست، لیست خشکشویی و پاکتش که توی همه ویدیوها توضیح دادم. روبروی کمد هم سرویس بهداشتیه که داخل اینجا هم با هم ببینیم. سرویس بهداشتی هم یه دیزاین خاصی داره، اینجاش درد نداره این قسمتش، ولی خب این داخل درد داره. اینجا کاور مو هست، پد واسه پاک کردن آرایش و گوش پاک کن و تعدادی هم اینجا شامپوی سر و بدن هم هستش که جزو خدمات میتونین استفاده کنید. اتاق بعدی 3101 یک اتاق لاگون سوپریوره. اینجا 2 تا اتاق لاگون هست، یکی سوپریوره یکی اتاق لاگون معمولی. از نظر متراژی با هم فرق میکنه. این اتاق لاگون سوپریور 45 متره و واسه اقامت 3 تا بزرگسال با یک کودک یا 2 تا بزرگسال با 2 تا کودک در واقع مساعد هستش. از اتاق قبلی فرقش اینه که گفتم بزرگتره و یک تخت تک نفره اضافه هست. اتاق قبلی که یادتون باشه چون خود اتاق کوچیک‌تر بود یه دونه تخت داشت، دبل، این اضافه است. اتاق سوبیم آب مستقیم به استخر راه داشت، اینجا به محوطه بعد به استخر راه داره. قبلی مستقیم همینجا که وارد محوطه میشید جلوتون استخر بود، اینجا محوطه است بعدش استخر است. یه چیز جالب دیگه هم که من اینجا دیدم، اونجا یک باری هست لاگون بار نوشته. نزدیک اتاقا سعی کردن توی محوطه بارهای اینجوری کوچیک کوچیک هم بذارن که مسافرا واسه فقط نوشیدنی نرن به سمت بارهای بزرگ و اصلی، تو همه محوطه اتاق هم دسترسی داشته باشن که این چیز جالب و باحاله. کلا اینی که داخل طبیعت داخل فضاست این اتاقا خیلی باحاله. یه ساختمون اصلی باشه و همه اتاقا اونجا باشن، اتاقا جای مختلفن، این خیلی جذاب و باحاله. اتاقای طبقه بالا هم که دیدین عین همین اتاقا هم فرقی نمیکنه، یعنی اینجا وارد محوطه میشین، جا واسه آفتاب گرفتن دارین، اونجا تراس داره بجاش. فرقش اینه. بعدش اینو می‌خواستم نشون بدم که توی این اتاق کتری، چای، قهوه اینا هست. جدا از این دستگاه‌های قهوه حرفه‌ای نسپرسو هم هستش که من حالا پرسیدم، گفت همه اتاقا میذاریم، اگه توی اتاق نبود درخواست بشه بهشون میدیم. داخل مینی بار هم مثل اتاقای قبلی که با هم دیدیم، بازم 2 تا آبجو گذاشته میشه، نوشابه هست، فانتا هست، اسپرایت هست، 2 تا آب میوه هست، اینجا شکلات و چوب شور هست. داخل کمد و سرویس بهداشتی هم مثل همون امکاناتی که اونجا دیدیم هم اینجا هستش. (8406) شماره اتاق بعدی که میخوایم بهتون نشون بدیم یک اتاق فامیلی سویت هست. اینجا یک اتاق بین 60 الی 70 متره. وقتی وارد میشیم اینجا یه دونه سرویس بهداشتی هست، روبروش کمد هست، حالا بهتون نشون میدیم داخلشو. یک اتاق اینجا هست که 2 تا کاناپه داره. این کاناپه ها به عنوان تخت استفاده میشه، واسه 2 تا کودک و یا 2 تا بزرگسال هم میشه استفاده کرد. این اتاق ها واسه 2 تا بزرگسال و 2 تا کودک یا 3 تا بزرگسال، 1 کودک و یا 4 تا بزرگسال هم حتی
قابل استفاده است. این دوتا به عنوان تخت استفاده میشن و از نظر ابعادی هم اندازه تختن. ولی بعضی از هتل‌ها هستن که مثلا اینو برمی‌دارن تخت میذارن، اینجا اینجوری نیست دیگه، همینه. از این بعد استفاده کنیم. از اینجا وارد محوطه میشه. یک اتاق دیگه هم اینجا هستش که در داره وسطش، داخلش یک تخت 2 نفره دبل بزرگ هست و اینجا یک سرویس بهداشتی دیگه هم داخل این اتاق است. این نکته مثبت اتاقای فامیلی اینجاست که 2 تا سرویس بهداشتی داره. حتی جالبه که این اتاق واسه خودش در جدا هم داره. حتی میتونید اینجا رو کامل ببندین، از این دره برین و بیاین. داخل این اتاق مینی بار هست اینجا، چون حالا اتاقای قبلی دیدیم وارد دتای نمیشیم. کمد داخلش امکانات همونه، سرویس بهداشتی هم همونه. این اتاقی که اول وارد شدیم اینجا هم واسه خودش مینی بار داره. همون سرویس چای قهوه اینجا هم هست، یه مینی بار بازم با همون امکانات داخل این اتاق هم هست. یه جورایی 2 تا اتاق جداست دیگه، فقط اینجا تختش کاناپه است. هم 2 تا اتاق کاملا جداست، 2 تا سرویس بهداشتی، 2 تا مینی بار، 2 تا کمد. از این جهت خوبه. اتاق بعدی 9220 شمارشه، یک سویت دوبلکسه. ما اومدیم همون ساختمونی که رستوران اصلی بود، ساختمون اصلی طبقات بالای اون. گفتم چند مدل اتاق است. اینجا اتاقایی که داره فامیلی های دوبلکس هستن و سویت های دوبلکس هستن، فقط این اتاق هستن. و اتاقایی که اینجا هست هم رو به دریا داره، سی ویو داره، هم سایت سی ویو و لند ویو داره. یعنی شما اگه بخواید اتاقتون مثل این اتاق به محض ورود دریا رو ببینید، باید رزرو سی ویو بگیرین چون اختلاف قیمت داره. یه اتاق دیگه هم هست، چون الان مساعد نیست نمیتونیم نشونتون بدیم، در مورد اونم اطلاعات بدم. اتاق فامیلی دوبلکسه، اونم مثل همینه. حالا اتاق کامل با هم میبینیم. فرقش اینه وقتی وارد میشین اینجا تخت است. فرقش این حالت سالن داره. بازم اینم بگم از نظر تعداد ظرفیتی که توی اتاق میتونن بمونن با هم یکی هستن. یعنی توی سویت هم توی فامیلی دوبلکس هم دوتاش هم در واقع این تخت شوه. میتونین از اینجا 4 تا بزرگسال اقامت داشته باشین. از نظر متراژ و اینا همش عین همه. بین 60 الی 70 مترن. اون 10 متر چیه نسبت به معماری و جایی که اتاق است. شاید گوشه باشه یکم کوچیک‌تر باشه، شاید اینور باشه مثلا 70 متر باشه. از نظر بقیه امکانات عین همه. مینی بار هست طبقه پایین، سرویس بهداشتی داره، مینی بار داره، کتری و چایی هست اینجا داخلشون. خب مثل همه اتاقای قبلی که دیدیم با هم. طبقه بالا هم واسه خودش سرویس بهداشتی جدا، مینی بار و کتری و چای اونجور چیزا داره. حالا سرویس بهداشتی برگشتن می‌بینیم، بریم طبقه بالا رو ببینیم. اینجا هم یک در کشویی هستش که کامل جدا بشه. طبقه بالا هم که میایم بازم سرویس بهداشتی اونجا بود، یک اتاقی که تخت 2 نفره بزرگ داره و یک بالکنی که اینجا هستش که رو به دریا. طبقه پایین هم واسه خودش بالکنی داشت، اینجا هم واسه خودش بالکن قشنگ با ویو دریا داره. من بازم تاکید میکنم اگه میخواین اتاقتون ویو دریا داشته باشه حتما باید رزرو سی ویو داشته باشین چون اختلاف قیمت داره. بازم اینجا مینی بار هست. این اتاق طبقه بالا گفتم که این طبقه بالا سرویس بهداشتیش هم جداست برای خودش و اینکه گفتم در داره، یعنی این اتاق طبقه بالا و پایین کامل از هم جدا میشه. اینجا هم یه حالت شیشه‌ای داره. اینجا وقتی باز میشه از اینجا هم منظره دریا دیده میشه و حالا خود اتاق ویو داره. خب دوستان عزیزم، امروز 21 اردیبهشت 1403 هستیم و اومدیم منطقه کمر، هتل شروود اکسکلوزیو کمش. همونطوری که گفتم این هتل تو منطقه گوینوک کمر قرار داره و از مرکز شهر و مراکز خرید فاصله داره، ولی مینیبوس هایی از جلوی هتل رد میشن که مسافرها خیلی راحت میتونن با اونا به داخل شهر آنتالیا برن و برگردن. هتل توی دل طبیعت ساخته شده و فضای جنگلی، ترسک و متفاوتی داره. هتل هم رستوران 24 ساعته داره و هم بار 24 ساعته داره و تو قسمت بارش از برندهای معروف بین‌المللی تنوع زیادی داشت. از نظر غذایی هم رستوران اصلی تنوع و کیفیت خوبی داره. هتل پارکابی بزرگ و خوب و کیدز کلاب مجهزی هم داشت. در کل این هتل هم برای خانواده‌ها هم برای زوج‌ها انتخاب خوبی میتونه باشه. ما ویدیوهای کامل با دیتای کامل رو توی کانال یوتیوبمون میذاریم. کوتاه شده این ویدیوها رو توی پیج اینستاگراممون میذاریم. خوشحال میشیم که ما رو هم توی اینستاگرام هم توی یوتیوب تعقیب کنین و اگه می‌خواین هتل رو انتخاب کنین حتما ویدیو
ویدیو کامل اون رو توی کانال یوتیوب ما ببینید. دوستان اصرار دارن که در مورد قیمت هتل ها هم داخل ویدیو توضیح بدیم، چون قیمت هتل ها بستگی به تاریخ و تعداد نفرات متفاوت هستش. میتونید از طریق دایرکت پیج اینستاگرام ما با ما در ارتباط باشین و قیمت درست و نسبت به شرایط خودتون از ما بگید. از شرکت نکتار تراول تشکر میکنم، هماهنگی لازم رو انجام دادن تا این ویدیو رو واسه شما دوستان عزیزمون بسازیم. و از شما دوستان عزیزم تشکر میکنم که تا آخر این ویدیو همراه ما بودید. تا یه ویدیو دیگه و یک هتل دیگه، خدا نگهدارتون.